وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل التوحید و مسلمانان فارس زبان و آنهایی که زبان فارسی را می دانند، از تاجیکستان باشند یا که از افغانستان باشند یا که از ایران باشند، الله سبحانه و تعالی هر یک مسلمان های روی زمین را نگه بدارد از کفر و شرک و از فتنه های ملاهایی که خدمت شیطان و خدمت طواغیت را میکنند. امروز یا روز گذشته به دست ما نواری برسید که به نام داملا یا ملای طاغوتی که معروف است به قاری عبدالواحد جین پرست که دفعه گذشته در رد زدش از جنها طلب کمک کرده بود و امروز باز بی‌علمانه و جاهلانه با یک بلاگر که به نام رمضان خالقوف بر دین الله جاهلانه و بر اهل توحید مسلمان ها مؤمنین زبان درازی کردند که و امروز با خواست الله سبحانه و تعالی از قرآن و سنت رد میزنیم و بیان میکنیم جهالت اینها را و فریبگر بودن اینها را به هر یک شما بیان میکنیم و اینها و به استاد ما ابو محمد مدنی حفظه الله علامه خراسان طعنه های بسیار زدن، گویا که فقط تکفیر بینماز از جانب ابو محمد مدنی هست و بس. بجز ابو محمد مدنی حفظه الله علما تکفیر نکردند، گویا که این سخنها را تکفیر بینماز را فقط ابو محمد مدنی حفظه الله میکنند. اما بدانید که این تهمت است و ما از استادمون چندی ساله ها می آموزیم، فقط نقل میکنند از قرآن و سنت و قرآن و سنت را به فهم سلف امت یعنی صحابه تابعین و تبع تابعین. و ما یگان روزی ندیدیم که یک سخن گفته باشد که او سخنش از نفس خودش باشد، بلکه همه وقت با تقاضای شاگردانش یا که تقاضا نکرده شاگردانش دلیل و برهان را از قرآن و سنت به فهم سلف امت از کتاب های اهل سنت و الجماعت بیان میکنند که ما جزاک الله خیرا میگیم. الله سبحانه و تعالی استاد ما ابو محمد مدنی حفظه الله را ثابت قدم در دین نگه بدارد و پدر و مادرش را الله سبحانه و تعالی حفظ بکند از شر طواغیت و زبانشان را از این هم براتر بگرداند که بر ما قرآن و سنت را بیاموزانند. این قرآن و سنتی که حقیقت فهمش را فهم صحیح درستی که چگونه که صحابه میفهمیدند، این ملاهای طاغوت پرست، این ملاهای شکم پرست، این دروغگویان، این ملاهای طواغیت دوستار و طواغیت پرستنده ما را فریب کردند و الحمدلله که الله سبحانه و تعالی از درون ما یک طالب علم حقگو و از ملامت کنندگان نترسنده را برای ما عطا فرمود. الحمدلله ثم الحمدلله. و این تهمت هایی که در حق پدر و مادرش و در حق خودش و در حق خواهر و برادرش زد، اینها را هم رد میکنیم. این کذابین از الله نمی ترسند. در حق یک بنده مؤمن، یک عالم دین که قدر علما همه برای ما معروف است که قدر علما را الله سبحانه و تعالی در قرآن ذکر کرده است و اینها یگان حد را نمی دانند، زیرا که اینها حد الله را که به طواغیت باید کفر می ورزیدند، آنها طواغیت را پرستیدند، چه رسد به این انسان ها که حد اینها را پایمال نمی کرده باشند. اینها شب و روز
پایمال کننده حد الله و حد بندگان الله هستند. اگر الله سبحانه و تعالی قابل قبول هدایت نباشد، اینها را الله خودت نابود بکن. اگر قابل قبول هدایت باشند، الله هدایتشان میکن. و ما خواهان هدایت هر یک شهروند تاجیکستان یا که فارس زبان و هر انسانی است که در روی زمین باشد، ما خواهان هدایت آن هستیم. ما میخواهیم که هر یک انسان به توحید چنگ بزند تا اینکه از جهنم نجات بیابد. بارک الله فیکم. کمی صحبت ها این رو میگذاریم. تا اینکه شما بفهمید که سخن درباره کی می رود و درباره چی موضوع می رود. بارک الله فیکم. گفتن که اعلان نکو صحابه بینمازی داز مردم سوال میکنه که بینماز میگه کافره یا چیه میگن؟ گوش کن. ابو محمد مدنی اگر صدا بشنوه، اگر صدا به گوش شنیده بشه، میشنوه همینجوری که شدیم بچه‌ها میخوام میگه که اینا مثلا نکاحی داره میگه درسته، مثلا شرمگاه زن ما یا که وای مرا مثلا بوسیدن نمی کار کردن، مثلا اگر چند که این سوال همی که جوانای موزی بسیارش بزنن یا که زناشون دورن در همین شهرهای غربی هستن، با دستهای خودشون حرام کردن. زنا نکنیم گفته خودمون حرام کنیم. بعضیش میگه امی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرای اهل اسلام و مادران خواهران اپا، امروز ویدیوی ما درباره فهمید اختون چیه باز ما گپ میزنم. سه سوال امروز در همین جامعه ما همه با همین سوالا میخواد بفهمد چیه چی نیسته. میتن سوال بینماز آیا کافره میگن؟ یک دیم بوسیدن شرمگاه زن اویله خود حلالی نکاح خود درسته یا نه ای؟ و سیم با دست خود را حرام کردن. مثال همین سه سوال لازم ای قاری زنگ میزنم همینجا همه کسا باشه و تا اخیر گوش کنیم ویدیو را، نگو نفهمیدم تا اخیر گوش کنی بفهمش. بعد که مثال همین چی ان درسته درست نیست چه خیلی خلاصه همش میفهمی. برای عزیز ایشمو چیه دستگیری میکنین ما را، فقط ویدیو را پدلیت سکنین، لایک بزنین، پسات سکنین تا که همین ویدیو تا ببروه ان شاء الله که انا دیگه مردم هم تماشاش کنن ببینن دست ثواب خوب شه. بعد اون روز ما ویدیو کردم لایک گفتم میگه که لایک آیا بمونیم ثواب میگیری در لایک هم. البته میره در کیم کدام ویدیوی دخترها در اینستاگرام میبروی از یگون دختر یگون جوش میبینی سراز لایکش میجکن گو آنها گناه برای تو. وقتی در چیزای اسلامی که لایک مونده برای تو ثوابه. اینا نبرور بیا کم ازگاریم از من قایل زنگ میزنم ویدیو ویزیف میکنم ایسی برادر سیونکا میکنم میبینیم انا وای میکنیم سوالا رو میتیم شو وای گپ میزنه. خب رفتیم. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام و رحمت الله. خارجانش خیلی سوست اینجی کارو خوب هم اساس الحمدلله. شما خوبه اینجا برادر؟ میشه ساز الحمدلله. هم مسئله سوالا خیلی زنگ زدم انا الحال مردم هم تماشا داره. خلاصه گفتم بگم که انا مسئله بینمازی داز مردم سوال میکنن بینماز میگه کافره یا چیه میگن. انا بسیاری بچهای تاجیک ما همین مسکن میان همین طرفایش میان با کم طرمی گفتگو چیزا رو تماشا میکنن در حال فریفته میشن دیگه. حکمی بینماز مقصد بود که با کفر میتن یا چی گفتنی از این شما هم مردم گوش کنن با بفهمه یک بفهمونش همین مسئله را همین سوالا یعنی که میگن که بینماز کافر میگن. ها شخصی که الله در باوری داره روزه میگیره رمضان میشوه و دیگه چیزا در باوری داره فقط در گمراهیش همین نماز نمیخونه همین رو میگن کافره. خب خداوند جزای نکرد بتیه به این سوالایی که مطرح کردین. انسانی که هر سال در ماه شریف رمضان نماز میخونه، روزه میگیره، نماز میخونه، یعنی این سال اون سال روزه میگیره و نماز میخونه. بله این انسان ای نگاه اسلام از ملت ابراهیم علیه السلام خارج نیست. همین انسان هایی که اصل در ما کی را به نماز میگن در عموم خیال میکنن که به نماز همه جهنم میروه و به نماز کافره. همه را فکر میکنن که یک انسان این سال او سال نماز میخونه ایجت تنبلی، اما احقیقتا
در حقیقت باوری داره که این نماز از جانب پروردگار ای و ترکش عذاب ای. خب همه ای را اعتقادی کامل داره، اعتقاد داره. این گونه انسان از ملت ابراهیم علیه السلام خارج نیست. چنین همون کمبودیایی که نماز کرد کمبودی کرد، همون عذاب میکشد از جهنم. چندی که هست الله سبحانه و تعالی خودش میدانند. انه علیم بذات صدور، بذات سینه هر کس به عمل اینه که بعدش الله آگاه و دانا است. بنابراین اونها سوخته میشوند در جهنم، بعد داخل جنت میشوند. انسان هایی که عموما نماز نمیخوانند، از نماز غافلند، به پروایی میکنند و نماز اجر و مکافاتش از جانب پروردگار نمیدانند، اصلا نماز خواندگی نیستند. ایصال و اصول نه، نماز نمیخوانند. این گونه انسان ها یقینا بدانند که در جهنم میمانند. اینها از ملت ابراهیم علیه السلام خارج شدگی است. بله، بعضی با اون دلیل میورن، میگن پیامبر گفت من ترک صلات متعمدا فقط کفر. اینی را میگن این جایی پیامبری که گفته است. اینا کسانی هستند که مفهوم حدیث خودشان نمیدانند. همین و من ترک صلات متعمدا فقط کفر، کسی که متعمدا قصدا نماز ترک نه بس به تحقیق کافر میشود. اینا خودشون مفهوم حدیث نمیدانند. حدیث مفهوم داره. بارک الله فیکم، جزاکم الله خیرا اهل التوحید. عبدالقادر جن پرست میگوید که اینها مفهوم حدیث رو نمیفهمند. قسم به نام الله، من به رمضان نصیحت میکنم که رمضان تو یک بلاگر هستی، تو از علم اسلام بوی نداری، شاید مخلص هم هستی، اما که برای اینکه یک طالب علم بشوی، برای اینکه تو دین رو بفهمی، باید تعلیم بگیری، زانو بزنی در نزد استاد. که از سخنرانی تو و از خواندن حدیث ها معلوم است که تو زانه ادب برای تعلیم علم نزده ای. الله تو را هدایت بکند و آخرتت را فکر بکن، زیرا که تو با اهل تواغیت کفار مشرکین موالات داری که این عمل تو را از اسلام خارج میکند و زندگیت را با همسرت حرام میگرداند. این نصیحت ما است، همین است که روز قیامت الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یوم یفر المرء من اخی و امه و ابیه. روز قیامت روزی است که از تو برادرت میگریزد، مادرت میگریزد و دوستانت میگریزند. است خودت در نزد الله تنها جواب میدی. یقینا بدان که این عبدالواحد جن پرست طاغوت پرست سخنهای را گفته ایستاده است که به این سخنهایش یگان دلیل ندارد و خودت گوش بکن گشته جوابهای این را که آیا این انسان سنت را خواند، حدیث را خواند، آیا یگان کتابی به تو ذکر کرد یا نکرد. و دیگر گوش کنندگانم، نصیحت ما همین است که همه طالب علمان ناقل هستند، باید ذکر بکنند که همین سخن گفتهشون آیا موافق عقیده اهل سنت و فهم اهل سنت و الجماعت هست یا نه. برای اینکه یگانه که فرقه نجات یافته است، این فرقه اهل سنت و الجماعت، فرقه ناجیه، کسانی که از آتش جهنم نجات یافتگانند. برای همین نصیحت ما به رمضان و کسانی که این عبدالواحد جن پرست طاغوت پرست را گوش میکنند که هر سخنی که گفت از این تقاضا بکنید که کتاب و صفحه و رقم کتاب را برای شما ذکر بکند و فهم این باید موافق فهم اهل سنت و الجماعت باشد. اگر غیر این صورت است، اگر فهمش مثل فهم اهل سنت و الجماعت نیست، انکار کرده و رد کرده میشه. بارک الله فیکم. این کلمه ترکه به گپ زد که الان ما از قرآن و از تفاسیر اثبات میکنیم که هر کسی که ترک کرده است کافر هست. بارک الله فیکم. اولین این ویدیو رو میگیریم تا اینکه برادرها راحت گوش بکنن.
اولین دلیلی که ما به این میخونیم بارک الله فیکم، این از قرآن عظیم و شان است که الله سبحانه و تعالی در سوره مریم آیت 59 میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غیا. الله سبحانه و تعالی در اینجا بیان میکند، یعنی که سیاق آیت درباره رسولان است، درباره صالحان است که صالحان قرآن و سنت را رساندند و در اینجا از اهل زیغ آن ناخلفانی که الله سبحانه و تعالی با طریق رسولان همه دین رو بیان کردند اما آنها تنبلی کردند در دین. ترجمهش این است: پس بعد از آنها ناخلف چند جاینشین آنها شدند. ناخلف چند جاینشین آنها شدند، یعنی جاینشین رسولان شدند. خودشان گفتند که ما جاینشین رسولان هستیم، مثل این عبدالواحد جن پرست طاغوت پرست، یا که حاجی مرزا، یا که به مثل ابو مصعب یعنی قناعت، یا که به مثل ابو صحیب. این طاغوت پرستان، این برادران قبر پرستان، این ناخلفان جاینشین شدند. نماز را ترک و خواهشات نفس را پیروی کردند، پس جزای گمراهی خود را خواهند یافت. الله اکبر. این ترجمهش بود. لیکن مفسرین که مادر تفاسیر، این تفسیر ابو جعفر الطبری است که در تحت این آیت میگویند که در اینجا فخالف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة چی معنی دارد؟ حدثنا علي ابن سعد الكندي قال ثنا عيسى ابن يونس عن الأوزاعي عن موسى ابن سليمان عن القاسم ابن مخيمرة في قوله فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. الله أكبر. قال إنما أضاعوا المواقت ولو كان تركا كان كفرا. الله أكبر. گوش بکنید خوب، کسانی که خودتان رو طالبیل میگوید از صوفی ها و از آذری ها و کسانی که تکفیر نمی کنید تارک الصلاة رو، ابن جریر طبری تحت این آیت گفته ایستادند و روایت کرده ایستادند که از مخیمره که گفتند قال انما اضاعوا المواقت ولو كان تركا كان كفرا. معناش چی است؟ آنها چیکار میکردن؟ وقتهای معین را ضایع کردن و اگر ترک میکردن به ترک آن کفر میورزیدن. در اینجا چی اومده است؟ کفر اومده است. کان کفرا میبود همین عملشون، اگر ترک میکردن عملشون کفر میبود. انکنون نگاه بکنید، در منهج اهل سنت و الجماعت همین است که مسلمان ها اگر کلمه کفر یا که شرک آمد با او دیگر دلالت کننده نآمد که دیگر دلالت کننده نآمد بر او، یعنی همین رو یعنی از کفر اکبر درجهش رو به کفر اصغر پایان کنه. فهمیدید؟ برای یک کفری که در قرآن و سنت ذکر شده است برای او دلالت به این کند که این از ملت اسلام خارج نمی کند، باید یگان نص با یک دلیل دیگر بیاید که همین درجه کفر اکبر به درجه کفر اصغر فرارد. در اینجا گفتن که کفرن یعنی میبود کفر. انکنون نگاه بکنید، اینها شاید شما رو فریب بکنن که در اینجا عملش رو کفر گفته است، خودش رو کافر نگفته است. لیکن ما میگوییم که شما کذابین هستید. به هر یک سخن دروغین شما علمای ما جواب دادن. در دوامش
میگوید حدثنا عبد الكريم ابن ابي عمير قال ثنا الوليد ابن المسلم عن ابي عمرو عن القاسم ابن مخيمرة قال أضاعوا المواقت ولو تركها لصاروا بتركها كفارا ولو تركها لصاروا بتركها كفارا. و میگویند که در اینجا گفته ایستادن که در بالا گفتن که عملش کفر است، در اینجا میگن که وقتهای معین را ضایع کردن و اگر ترک میکردن به ترک آن کافر میشدند. الله اکبر. فهمیدید می؟ به ترک آن کافر میشدند. ترک کننده را کافر گفته ایستادن. اضاعوا الصلاة یعنی که آنها ضایع میکردن، وقتشون رو به تأخیر میگذاشتن. نگاه بکنید و کسانی که بی اهمیت به نماز هستند برای اینها الله سبحانه و تعالی وعید کرده است، ترسانیده است. الله میگه که در سوره ماعون آیت 4 میگه که فویل للمصلین، وای پس وای بر آن نمازگزاران. به کدام نمازگزاران؟ الذين هم على صلاتهم الذين هم عن صلاتهم ساهون، آنان که از نماز خود غفلت می‌ورزند. الذين هم عن صلاتهم ساهون، آنان که از نماز خود غفلت می‌ورزند. در تحت همین آیت ابن جریر طبری میگوید وهم في صلاتهم ساهون إذا صلوها، واختلف أهل التعويل في معنى قوله عن صلاتهم ساهون، فقال بعضهم عني بذلك أنهم يؤخرونها عن وقتها. چی گفتن؟ همین صلاتهم ساهون یعنی اونهایی که در نمازشون در غفلت بودن، یعنی تأخیر میکردن از وقتش. فلا يصلونها الا بعد خروج وقتها، یا که نمیخوندن مگر اینکه بعد برآمدن وقتش. اینجا درباره خونده رفته است. فهمیدید؟ اونهایی که نمیخونند کافر هستند. اکنون نگاه بکنید در دوامش. ذکر من قال ذلك حدثنا ابن المثنى قال ثنا سكن ابن نافع باهلي قال ثنا شعبة عن خلف ابن حوشب عن طلحة ابن مصرف عن مصعب ابن سعد قال قلت لأبي أرأيت قول الله عز وجل الذين هم عن صلاتهم ساهون أهي تركها؟ آیا همین گفت این ترکش است؟ قال لا ولكن تأخيرها عن وقتها. نه گفتن که مصعب ابن سعد گفتن که از با پدرم گفتم آیا تو دیدی قول الله عز و جل را که میگوید که الذين هم عن صلاتهم ساهون، آنان که از نماز خود غفلت هستند؟ آیا در اینجا الله سبحانه و تعالی از ترک گپ زده است؟ گفتن که نه. پدرشون گفتن که نه، درباره ترک نیست، بلکه به تأخیر گذاشتن وقت نماز است. نگاه بکنید الله سبحانه و تعالی ترسانیده است، وعید کرده است به کی؟ به کسانی که تأخیر کرده. اکنون چی برسد به اونهایی که ترک کرده؟ در بالا خوندیم که تحت آیت سوره مریم آیت 59 ترک کننده رو عملش رو کفر و خودش رو هم با یابرده گفتن که کفاران می باشند، کافرها، همون کاری که ترک کردند. الله اکبر. قرآن این را گفته است. این نه سخنی شیخ الاسلام ابو محمد مدنی حفظه الله علامه خراسان است نه این سخنی شاگردش ابو عبدالرحمن است. این سخنی الله سبحانه و تعالی است. این سخنی مفسرین است که انا همین گونه تفسیر کردم.
بارک الله فیکم. و دیگر آیت رو میخوانیم که الله سبحانه و تعالی درباره دیگر در دوام همین آیت گفت که الله سبحانه و تعالی در زمین چی؟ بارک الله فیکم. الله استتون میکرد اینجا خطای لفظی شد. در دیگر آیت الله سبحانه و تعالی میگه و اذا قیل لهم رکعوا لا یرکعون. و چون به آنها گفته شود نماز گزارید نماز نمیگذارند. الله اکبر. چون به آنها گفته شود نماز گزارید نماز نمیگذارند. سوره مرسلات آیت 48. ای الله سبحانه و تعالی روز قیامت و اذا قیل لهم رکعوا لا یرکعون. و چون به آنها گفته شود گزارید نماز نمیگذارند. الله میگه که نماز گزارید آنها نماز نمیگذارند. و بغوی تحت همین آیت آورده میگن که لا یصلون نماز نمیگذارند. لا یصلون نمیگذارند. و قال ابن عباس رضی الله تعالی عنهما انما يقال لهم هذا يوم القيامة حين يدعون الى السجود فلا يستطيعون. بارك الله فيكم. روز قیامت الله سبحانه و تعالی ساقش را، الله سبحانه و تعالی پای دارد و ساق دارد که انا همین صوفی های مشرک به ساق الله سبحانه و تعالی صفت ذاتیش منکر گشته است، انکار میکنند. اینها قبول ندارند این مشرکین آیت های الله سبحانه و تعالی را که میکشاید و اینها سجده کرده نمیتوانند. که در دیگر آیت خود الله سبحانه و تعالی میگوید یوم یکشف عن ساق و یدعون الى السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذله وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون. روزی که الله ساق پایش را باز میکند و دعوت میکند که همه سجده به او نماید، اما عده سجده کرده نمیتواند و به تحقیق به سجده دعوت میشدند در حالتی که آنها سالم بودند. همین کی اینها به سجده دعوت میشدند؟ الله سبحانه و تعالی قرآن را نازل بکرد و بگفت که و اذا قیل لهم رکعوا لا یرکعون. و چون به آنها گفته شود نماز گزارید نماز نمیگذاشتند. و انا همین سببی که در این دنیا نماز را نگذاشتند، روز قیامت وقتی که الله سبحانه و تعالی ساقش را باز میکند و امر میکند که سجده بکنید، کسایی که نماز نمیخوندند چیکار کرده نمیتوانند؟ سجده کرده نمیتوانند. یوم یکشف عن ساق و یدعون الى السجود و هم سالمون. در حالی که اینها سالم بودند میتوانستند و اما سجده به الله سبحانه و تعالی نمی کردند. بارک الله فیکم. و در دیگر آیات الله سبحانه و تعالی مشرکین توبهشون را چنین بیان میکند: کدام وقت از مشرک توبهش قبول است؟ یعنی کدام وقت خون و مال و جانی یعنی مشرکین در امن است؟ کدام وقت؟ الله سبحانه و تعالی در سوره
در سوره توبه آیت والله عالم ششم و پنجم و یازدهم میفرماید که الله سبحانه و تعالی میگه فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُم. این همین مشرکینه که با پیامبر می جنگیدن یا که کسانی که نمی جنگیدن، این همین ها را الله سبحانه و تعالی گفته است که پس اگر توبه نمایند، موحد شوند. فَإِن تَابُوا یعنی که یوحدوا، این که موحد شوند، که شرکشون را ترک بکنند و نماز را ادا نمایند و زکات را بدهند، پیش راه آنها را گذارید. یعنی خون و مال جان چی کس کدام وقت در امن می شود؟ همان وقتی که توبه بکند، موحد شود، همین که بسنده نیست. و اقام الصلاة و نماز را بگذارد و آتوا الزکات، نماز را زکات را بدهد. فخلوا سبیلهم، پس از این یعنی پیش راهشان را بکشید. برای چی پیش راهشان را بکشید؟ برای آنکه در سوره توبه آیت 11 میگه که فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّینِ. و اگر توبه کردند، موحد شدند، شرک را ترک نمودند، نماز گذاشتند، زکات را دادند، زکات را پرداخت کردند، اینها برادران شما هستند در دین. در دین اسلام برادر شما هستند. کدام وقت یک کافر برای من شما برادر شده میتونه؟ همان وقتی که الله گفته است که کس برادر مؤمنون است، همون هایی که فَإِن تَابُوا اگر توبه کردن، یوحدوا ترک کردن شرکشون رو، و اقاموا الصلاة نماز رو برپا داشتن، و آتوا الزکات و پرداختن زکاتشون رو، فاخوانکم فی الدین، پس از این در دین اسلام برادران شما هستند. اگر هر سه یعنی کار رو یگانتش رو ترک کردن، امروز نگاه بکنید حالت انسان ها بنام مسلمان ها چند حالت دارن. صوفی ها رو میبینید، مدخلی ها رو میبینید که نماز رو میگذارن، از نماز گذاشتن پیشانی هاشون سیاه شده است، زکات رو میپردازن. اما فَإِن تَابُوا و به شرط اول که توبه بکنن از شرکشان، بارک الله فیکم. و در این آیت سوره توبه آیت 5 و سوره توبه آیت 11 برای ما بیان شد که چی کس برادر مسلمان ما شده میتواند؟ همون کسی که توبه کرد از شرکش، ترک شرک را و نماز را برپا داشت و زکات را داد. یک نکته که میخواستم بگم، بخش زیاد الله سبحانه و تعالی تمام موحدین را حفظ بکند. امروز به نام مسلمان ها چند نمود گشتند. یکی اش نماز رو برپا میدارد، زکات رو میدهد، اما در این فَإِن تَابُوا توبه کنید، ترک کنید شرکتون رو ترک نکردن. اینها کی هستند؟ اینها مدخلی ها هستند، اینها صوفی ها هستند. مدخلی ها طواغیت زمانه رو میپرستند، صوفی ها قبرها رو میپرستند. فهمیده استودید؟ اما نماز و روزه رو برپا میدارن، در حالی که شرطی
اولی اینکه خون و مال کفار حرام گردد فإن تابو، اگر همین توبه همین توحید صحیح نگردد نماز روزه زکات هیچ چیز قبول نمیشد، زیرا که مشرکین مکه هم چیکار میکردن؟ قربانی میکردن، ذبح میکردن و عبادت میکردن و اما همین عبادتشون به شرک آلوده بود و الله سبحانه و تعالی و پیامبر صلی الله علیه و سلم آنها را مشرک گفتن. فهمیدید این مسلمان ها؟ برای همین شده باید فإن تابو یعنی موحد بشوید، کفر بالطاغوت ورزید، الولاء و البراء کنید، ترک شرک بکنید، توحید الله سبحانه و تعالی باید ثابت باشد. بارک الله فیکم. در دیگر آیت الله سبحانه و تعالی میگوید که بارک الله فیکم، الله سبحانه و تعالی میگوید که و اقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین، و نماز را بگذارید و از جمله مشرکین نباشید. فهمیدید؟ نماز را برپا بکنید و از جمله مشرکین نباشید. الله سبحانه و تعالی در اینجا گفته است که مفهوم مخالفه همین است که کسی که نماز را برپا نداشته است و مشرک است. و اقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین، سوره روم آیت 31. بارک الله فیکم. و در دیگر آیت الله سبحانه و تعالی در سوره بارک الله فیکم در سوره مدثر می فرماید الله سبحانه و تعالی ما سلککم فی السقر، چی چیز شما رو به سقر آورد؟ یعنی به جهنم. آنها چی میگن؟ قالوا لم نکن من المصلین، ما از جمله نمازگزاران نبودیم. فهمیدید؟ سبب سقر برفتن انسان ها این بود که از جمله نمازگزاران نبودند. اکنون نگاه بکنید، سیاق همین آیت، بالای همین آیت، یعنی سیاق بالایش یا پستش، بالای همین آیت الله سبحانه و تعالی خبر میدهد از صفت مؤمن ها، یعنی مسلمان ها، کسانی که نجات یافتند، جایگاه آنها چگونه جایگاه است. فهمیدید؟ در دوامش از اهل نار، از اهل جهنم، کفار مشرکین خبر میدهد که و آنها را مؤمنان میپرسند که ای انسان ها، شما رو به این سقر چی آورد؟ میگن که ما سلککم فی السقر، چی چیز شما رو به این سقر آورد؟ میگن قالوا لم نکن من المصلین، میگویند که ما از جمله نمازگزاران نبودیم. الله اکبر. از این آیات ها فهمیده می شود که و چگونه که دلیل ها رو، فهم سلف امت رو تحت این آیات ها ذکر کردیم که ترک کننده نماز کافر هست. و امروز رد اول به انجام رسید. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک.